به نام خالق هستی. شاهراه ثروت، فصل 7، بخش 2. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود، در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را، همین که اسم کتابی را که می‌خواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می‌شود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا کرده باشم. با تشکر کانال متاترون لطفاً لایک فراموش نشود. به جای این که من سود کلانی به دست آورم، تقریباً پولم را از دست دادم. به جای اینکه طلا را با قیمت کمتری بخرم، درس ارزشمندی درباره طلا و ارزها فرا گرفتم. آن روز فهمیدم قیمت طلا به واقع در سراسر جهان یکسان بود. آن روز قیمت هر اونس طلا حدود $82 بود. متوجه شدم خواه طلا را در ایالات متحده بخرم یا ویتنام شمالی، قیمت یکسان بود. ایستادن پشت خطوط دشمن با این امید که طلا را با قیمت پایینتری بخرم، نمونه تمام عیاری از هوشمند شدن در نتیجه نادانی است. در همان حین که در مقابل دفتر فروش معدن که آلونکی از چوب بامبو بود ایستاده بودم و با زنی کهنسال که دندانهایش در اثر جویدن گیاه فوفل زنگ زده بود، قرمز شده بود، بحث می کردم. در واقع در حال کسب مدرک فوق لیسانس تجارت بین المللی بودم. هرچند سوال نکردم، اما واقعا شک داشتم که این زن فارغ التحصیل دانشگاه هاروارد باشد. شک داشتم که از هیچ نوع تحصیلات رسمی برخوردار باشد، اما معلم بی‌نظیری بود. گرچه به نظر نمی رسید تحصیل کرده یا موفق باشد، اما وقتی صحبت از ارزش و قیمت طلا می شد، به خوبی به کارش وارد بود. او به لحاظ مالی باهوش و بسیار بی‌رحم بود. ممکن نبود به 2 خلبان جوان آمریکایی اجازه بدهد با چرب زبانی طلایش را در مقابل دلارهای آمریکایی که ارزششان رو به سقوط بود از چنگش درآورند. تا به امروز آن صحنه را خیلی خوب به خاطر دارم که مقابل آن زن ایستاده بودم و برای $5 تخفیف با او چانه می زدم. من میخواستم بابت هر اونس طلا $77 بدهم، نه قیمت جهانی طلا را که $82 بود. او به جای اینکه پولمان را بگیرد، همچنان سرش را به علامت مخالفت تکان میداد و فوفلش را میجوید. او قیمت را میدانست و از اخبار مطلع بود و به همین دلیل خونسرد بود و برای فروش طلایش هیچ عجله‌ای نداشت. او میدانست که روند بازار به نفع اوست، نه به نفع ما، و این که کسانی خیلی بیش از ما 2 خلبان که سعی داشتند چند $1 به جیب بزنند خواستار خریدن طلاهایش بودند. به محض اینکه فهمیدم قرار نیست رأی خود را عوض کند، آهسته با خودم گفتم من دیگر میروم. امروز میمیرم. همین حالا که پشت صفوف دشمن ایستادم و $5 تخفیف میخواهم، هیچ کسی ما را پیدا نخواهد کرد. هرگز کسی نخواهد فهمید چه بلایی سر ما آمده است. ما در حین عملیات گم خواهیم شد، در حالی که حتی در عملیات نبوده ایم. من به دلیلی شرافتمندانه کشته نخواهم شد. من در تلاش برای به دست آوردن کالایی با چند $1 تخفیف کشته خواهم شد. من خواهم مرد چون بی ارزش و احمق هستم. هرچه بیشتر اینجا بایستم ممکن است از پشت مورد هدف گلوله قرار بگیرم، آن هم در حین چانه زنی با این زن به خاطر یک تخفیف ناقابل. من آنقدر نادانم که مستحق مرگ هستم.
روند بازار دوست شماست. آن روز 3 درس آموختم. یکی از آنها قدرت بازارهای جهانی بود. بازار جهانی به معنای یکسان بودن قیمت کالایی در سراسر جهان است. طلا در بازارهای جهانی قیمت گذاری می شود. املاک در بازار محلی قیمت گذاری می شود. زن کهنسال برنده شد چون از قیمت بازارهای جهانی و نیز محلی مطلع بود. او برنده شد چون نسبت به من از اطلاعات بهتر و هوش بالاتری برخوردار بود. امروز می‌دانم که باید به اطلاعات مهم محلی و جهانی اشراف داشته باشم. امروز من عاشق املاک هستم، زیرا این قسم دارایی بیشتر وابسته به اطلاعات محلی است تا اطلاعات جهانی. با سرمایه گذاری در املاک من می توانم کارشناس ناحیه کوچک خودم باشم. من می توانم با داشتن اطلاعات محلی باهوشتر از سرمایه گذاران سازمانی در نیویورک، لندن، هنگ کنگ یا توکیو باشم. درست همونطور که داوود جالوت را شکست داد، یک سرمایه گذار کوچک با اطلاعات و هوش برتر می تواند غول بزرگ را شکست دهد. دومین درسی که آن روز فرا گرفتم قدرت روندها بود. اگر من درک بهتری از روندهای بازار و قیمت طلا داشتم، می توانستم بدون اینکه پشت صفوف دشمن جانم را به خطر بیندازم پول زیادی به جیب بزنم. لازم نبود برای سرمایه گذاری به پشت صفوف دشمن بروم. لازم نبود درخواست تخفیف کنم. تنها کاری که باید انجام میدادم سرمایه گذاری با روند بازار بود. می توانستم به یک مغازه سکه فروشی در هر شهری در جهان مراجعه و طلا را به قیمت جهانی خریداری کنم. در سال 1979 همین روند قیمت طلا را تقریباً تا هر اونس $800 افزایش داد. لازم نبود زندگیم را به خطر بیندازم. اگر به روند بازار اعتماد کرده بودم، می توانستم پول زیادی کسب کنم. برای به دست آوردن پول نیازی به تخفیف نداشتم. سومین و ارزشمندترین درسی که آن روز گرفتم این بود که اطلاعات به خودی خود ارزشی ندارند. این هوش ماست که توانایی کسب اطلاعات و معنا بخشیدن به آنها را به ما می‌دهد. زن کهنسال با آن دندانهای قرمز همان اطلاعاتی را داشت که من داشتم، اما هوش او درک و مفهومی را به او میداد که من از آن بی بهره بودم. او بازیکن مجربی بود. او بازی را بلد بود. من یک بچه تازه وارد بودم، بازیکنی جدید در یک بازی قدیمی. در 9 آگوست سال 2007 وقتی بازارها سقوط کردند و مردم دچار وحشت شدند، من به یاد آن زن مسن افتادم. نخست به بررسی روندهای بازار پرداختم. آنگاه به جای پیوستن به عموم مردم و قرار گرفتن در حالت ترس و وحشت، ترسم را مهار کردم و بار دیگر روی روندهای بازار متمرکز شدم، نه روی فراز و نشیب‌های آن. آنگاه بار دیگر حقایق را مورد بررسی قرار دادم و عقیده خود را در خصوص آینده شکل دادم. وقتی در جستجوی اطلاعاتی پیرامون اقدامات صورت گرفته توسط بانک‌های مرکزی بودم، متوجه شدم آنها باز هم به جای حل مشکل اقدام به چاپ پول کم پشتوانه کردند. وقتی حقایق را دریافتم و فهمیدم بانک‌های مرکزی به بازارهای در حال سقوط پول نقد تزریق می‌کردند، به این نتیجه رسیدم که نظر خودم مبنی بر این که قدرت خرید دلار همچنان روند نزولی خواهد داشت هنوز درست است. امروز به جای سرمایه گذاری در زمینه‌های متنوع ترجیح می‌دهم روی برخی دارایی‌های کوچک تمرکز کنم، یک روند را مورد توجه قرار دهم و بر مبنای آن سرمایه گذاری نمایم. از آنجا که می‌دانم یک روند می‌تواند معکوس شود و تغییر جهت دهد، از سرمایه گذاری کورکورانه و بلند مدت اجتناب می‌ورزم. عصر اطلاعات عصر تغییر است و من باید انعطاف پذیر باشم، نه ثابت مثل ربات. اینها برخی از روندهایی هستند که در حال حاضر در آنها سرمایه گذاری می کنم. روندهای نفتی،
همانطور که می‌دانید هر قدر کشورهای چین، هند و اروپای شرقی بیشتر با فرهنگ غرب عجین می‌شوند، تقاضا برای نفت افزایش می‌یابد. حتی با وجود تلاش برای یافتن منابع دیگر انرژی، نفت تا سالیان سال کماکان منبع نخست انرژی خواهد بود. هرچند که من با تخریب‌های محیط زیست که در اثر نفت صورت می‌گیرد موافق نیستم. حقیقت تلخ این است که همه ما حتی طرفداران دو آتیشه محیط زیست از آن استفاده می‌کنیم. من بر این باورم که در آینده نزدیک روند بلند مدت قیمت نفت سیر صعودی خواهد داشت و شاید قیمت آن به بشکه‌ای $200 برسد. این قیمت بالا تأثیرات جدی بر اقتصاد جهان خواهد گذاشت که بعدها به روندهای دیگری منتهی خواهد شد که دنیا را به استفاده از فناوری انرژی دیگری همچون انرژی خورشیدی سوق خواهد داد. روندهای نقره به باور من نقره بهترین سرمایه گذاری در سال 2007 است. به باور من این سرمایه گذاری از نفت بهتر است. من به 2 دلیل این را میگویم. دلیل نخست این است که نقره فلزی است که مصرف صنعتی دارد. به این معنا که مورد بهره برداری قرار گرفته است. نقره فلزی است که در صنایع الکترونیک به کار می رود. نقره در رایانه ها به کار می رود. همینطور در گوشی های همراه، تلویزیون و سایر ابزارهای از این قبیل تخمین زده می شود که 95% از نقره موجود در جهان همکنون به مصرف رسیده است و در حال کمیاب شدن است. طلا متفاوت است. تخمین زده می شود 95% از کل طلایی که تاکنون کشف شده هنوز در دسترس است. طلا به جای این که مثل نقره به مصرف برسد اندوخته می شود. این امر از بسیاری لحاظ موجب می شود نقره را ارزشمندتر از طلا نشان دهد. دلیل دوم این است که نقره فلزی قیمتی و نوعی پول است. همچنان که قیمت خرید دلار کاهش پیدا می کند، تعداد بیشتری از افراد در صدد یافتن هر چیزی خواهند بود که نماینده پول واقعی باشد یا دست کم ارزش خود را حفظ نماید. همکنون که مشغول نوشتن این مطالب هستم، نقره در مقایسه با طلا بسیار ارزان است. قیمت هر اونس نقره حدود $13 است، در حالی که قیمت هر اونس طلا حدود $600 است. در طول تاریخ قیمت طلا فقط 14 برابر قیمت نقره بوده است. به این معنا که اگر قیمت هر اونس نقره $10 بود، طلا به قیمت هر اونس $140 معامله می‌شد. با قیمت‌های امروز طلا و نقره با ضریب نابرابری 50 معامله می‌شوند. از نظر من با توجه به روندهای تاریخی و این حقیقت که نقره فلزی مصرفی است، شانس بیشتری دارد که قیمتش افزایش یابد. حدود 1 سال قبل بسیاری از بورس‌های سهام اقدام به تشکیل نوعی صندوق سرمایه گذاری کردند که قابل معامله در بورس بود و به آن دسته از سرمایه گذاران نقره که نمی‌خواستند سکه ها و شمش های نقره را اندوخته کنند یا در سهام معدن نقره سرمایه گذاری کنند، این امکان را میداد که دارایی خود را در این صندوق ها سرمایه گذاری نمایند. این صندوق ها سرمایه گذاری در نقره را برای سرمایه گذاران آسان‌تر کردند. صندوق سرمایه گذاری در نقره چیزی است شبیه به پول قدیمی ایالات متحده. تکه‌ای کاغذ که پشتوانه آن نقره است و اصطلاحاً گواهینامه مالکیت نقره نامیده می شود. تفاوت در اینجاست که صندوق سرمایه گذاری نقره که قابل معامله در بورس است می تواند همراه با نوسانات جهانی قیمت نقره بالا و پایین برود. به نظر من اضافه شدن صندوق های سرمایه گذاری نقره به این معناست که جهان آماده می شود همزمان با کاسته شدن از قدرت خرید ارزهای جهان هرچه بیشتر به اندوختن نقره بپردازد.
مصرفی و ارزشمند بودن فلز نقره آن را به فرصت سرمایه گذاری این دهه بدل می سازد. بنا به گزارش ها کمتر از 300 میلیون اونس نقره در کره زمین باقی مانده است. این بدان معناست که ممکن است منابع نقره در جهان تا سال 2020 به پایان برسد. به همین دلیل معدودی از علاقه‌مندان نقره احساس می‌کنند طی چند سال آتی قیمت نقره به قیمت طلا برسد. من فکر نمی‌کنم قیمت آن تا این حد بالا برود، اما بنا به روندهای عرضه و تقاضا فکر می‌کنم نقره فرصتی است که یک بار در زندگی رخ می‌دهد. امروز قیمت آن ارزان است، سرمایه گذاری بی خطری که هر کسی در جهان غرب میتواند از عهده‌اش برآید. به همین دلیل است که من روندهای بازار را پیگیری میکنم و هرگاه قیمت نقره در بازار کاهش مییابد اقدام به خرید آن میکنم. البته ممکن است نظر من اشتباه باشد، لذا بهتر است شما نیز در این زمینه تحقیق کنید و پیش از سرمایه گذاری در این روند اطلاعات خود را در این زمینه گردآوری نمایید. روندهای مسکن یکی از دلایل قیمت بالای کالای این است که جهان نیازمند و خواستار مسکن بیشتری است. به عنوان مثال تقاضا برای بتون در چین موجب کمبود بتون در ایالات متحده شد چون قیمت آن سر به فلک کشید. یکی از علل علاقه من به سرمایه گذاری در خانه های آپارتمانی این است که مردم اعم از پولدار یا فقیر حاضرند برای اینکه سقفی بالای سرشان باشد پول بدهند. در آمریکا انتظار می رود طی 2 دهه آتی شمار جمعیت از 300 میلیون نفر به 400 میلیون نفر افزایش یابد. لذا به باور من قیمت مسکن همچنان روند صعودی خود را حفظ خواهد کرد. به نظر من با گرانتر شدن خانه و دشوارتر شدن خرید آن و از طرفی کاهش میزان حقوق دریافتی افراد بیشتری به اجاره نشینی روی خواهند آورد. یکی از دلایلی که من و کیم در دوران رکود مسکن در 9 آگوست سال 2007 ترسی به دل نداشتیم این بود که گردش نقدینگی ما از طریق اجاره دادن املاکمان تأمین می شود. ما املاک را نمی فروشیم. افرادی که برای سودهای سرمایه گذاری می کنند کسانی هستند که املاک را به قصد فروش می خرند. وقتی بازار وام بدون پشتوانه سقوط کرد فروشندگان دچار وحشت شدند. کسانی که برای گردش نقدینگی سرمایه گذاری کرده بودند یا به عبارتی ملک خود را به دیگران اجاره داده بودند و وحشتی نداشتند. در حقیقت این وضعیت فرصتی را پیش روی آنها قرار میداد. در بازارهای کساد تعداد اجاره کنندگان از خریداران بیشتر است. لذا هنگام سقوط بازار معمولاً مالک ها سود میبرند نه فروشنده ها. زن کهنسالی که فوفل می جوید و طلا می فروخت می دانست این فضای ترس و وحشت او را ثروتمند خواهد کرد. روند بازار دوست او بود. کسانی که ملک خود را اجاره می دهند می دانند که روند بازار دوست آنهاست، اما ممکن است روندهای بازار به زیان کسانی باشد که ملک خود را می فروشند یا پیش بینی می کنند که بر ارزش ملکشان افزوده خواهد شد. قیمت ملک آنها به جای اینکه بالا برود احتمالاً پایین می آید یا اینکه ثابت می ماند. دوران رونق فروشندگان سر آمده و اکنون اوضاع به نفع مالکان است. جمعیت شناسی مبنای سرمایه گذاری است. جمعیت شناسی منبع بسیار ارزشمندی از اطلاعات است. همانطور که میگویند جمعیت شناسی مبنای سرمایه گذاری است. به عبارت دیگر کافی است به مردم نگاه کنید. همانطور که من در ویتنام چنین کردم تا بدانید باید در چه
عرصه‌ای سرمایه گذاری کنید. زمانی که فهمیدم هرگاه مردم دچار وحشت باشند با پول خود اقدام به خرید کالا می‌کنند، برای پایه‌گذاری نظراتم در خصوص روندها به اطلاعات بسیار ارزشمندی دست یافتم. وقتی قیمت هر اونس طلا به کمتر از $400 رسید، شروع کردم به خرید اندکی طلا و وقتی قیمت هر اونس طلا به $275 رسید، مقدار زیادی طلا خریدم. پس از آن بود که قیمت طلا دوباره روند صعودی پیدا کرد. به عبارت دیگر، من روند نزولی را دنبال کردم و وقتی این روند معکوس شد، مقدار زیادی طلا خریدم. یکی از دلایل علاقه من به طلا و نقره این است که همیشه در بازار خرید و فروش می شوند. قیمت آنها تقریباً سیال است و اگر به پول نقد نیاز پیدا کنم، می توانم به سرعت آنها را نقد کنم. نقدینگی کمتر، اطلاعات بیشتر. روند حاکم بر املاک حجم بالایی از نسل پرزاد و ولد است که دوران بازنشستگی خود را در آریزونا و نوادا سپری می کند. به همین دلیل من در این ایالتها سرمایه گذاری می کنم. از آنجا که بسیاری از ساکنین دترویت شغلهایشان را از دست دادن، آن ایالت را ترک می‌گوید و همین امر موجب کاهش قیمت خانه و اجاره بها در دترویت می‌شود. سالیان زیادی باید بگذرد تا این روند تغییر پیدا کند و از آنجا که املاک نسبت به طلا، نقره و سهام قابلیت نقد شدن خیلی کمتری دارند، در خصوص روندهای بازار املاک نیاز به آگاهی خیلی بیشتری دارم. پس از 9 آگوست سال 2007 بسیاری از مالکان خانه، دلالان و بسازبفروش‌های مسکن که آپارتمان‌هایی با قیمت‌های خیلی بالا خریده اند، اکنون به دشواری می‌توانند آنها را مجدداً به پول نقد تبدیل کنند. بسیاری از آنان به جای اینکه املاکشان را بفروشند و سرمایه خود را خارج کنند، تنها کاری که می‌توانند انجام دهند این است که دست روی دست بگذارند و با ناامیدی شاهد کم ارزش شدن هرچه بیشتر املاکشان باشند. نکته این درس این است هر قدر نقدینگی شما در سرمایه گذاری کمتر باشد، نیاز شما به اطلاعات پیرامون روندهای بازار بیشتر است. بسیاری از افرادی که املاک گران قیمت خریدند، امروز مجبورند ارزان بفروشند. سرمایه گذار زیرک می‌داند چگونه با زیر نظر گرفتن روندها به قیمت پایین بخرد و به قیمت بالا بفروشد. مرغ شکاری دنیای پول. هر بار که جرثقیل‌های ساختمانی بسازبفروش‌ها را بر فراز آپارتمان‌های بلند می‌بینم، متوجه می‌شوم که پایان این روند نزدیک است. هرگاه جرثقیل‌های ساخت و ساز را ببینید که مثل مرغ‌های شکاری تا خط افق کشیده شده اند، می‌فهمید که این روند صعودی رو به افول است. به این معنا که منحنی به اوج خود رسیده است و معمولاً به هیچ کجا جز پایین نخواهد رفت. بار دیگر که بیش از 2 جرثقیل ساخت و ساز را بر فراز ساختمان ها می بینید، شروع کنید به فروختن هر ملکی که آن را نمی خواهید. تاریخ و چرخه ها. استدلال نهایی در خصوص روندها اهمیت تاریخ و چرخه هاست. من در خلال جان سالم به در بردن از بسیاری فراز و نشیب‌های بازار درس‌های زیادی از تاریخ گرفتم. به نظر من یکی از روندهای اقتصادی تاریخ ارزش توجه کردن را دارد. این روند چرخه 20 ساله سهام و کالاهاست. من به عنوان کسی که برای یک شرکت نفتی کشتیرانی کار کردم و در جستجوی طلا با هلیکوپتر پرواز کردم، در این خصوص کنجکاو شدم که چرا با پایین آمدن قیمت سهام قیمت کالاها بالا می رفت. چند سال قبل کتابی تحت عنوان کالاهای داغ به دستم رسید که مؤلف آن جیم راجرز، یکی از نویسندگان محبوبم در زمینه موضوعات پولی بود. راجرز این نکته را کشف کرد که طی روندی 20 ساله قیمت سهام
همزمان با افزایش قیمت اجناس کاهش یافته بود. به عنوان مثال از سال 1960 تا 1980 درست همان دورانی که من در آن فعالیت می کردم قیمت کالاهایی همچون نفت و طلا در حال افزایش بود. در سال 1980 بلافاصله پس از آغاز روند صعودی قیمت سهام، قیمت نفت، طلا، نقره و ملک رو به کاهش گذاشت. بین سالهای 1980 و 2000 بازار سهام بهترین عرضه فعالیت بود و نفت، طلا و نقره بازار بی‌رونقی داشتند. وقتی بازار کالا در حال رکود بود، من تا جایی که می توانستم نفت، طلا، نقره و ملک می خریدم. طبق برنامه در سال 2000 در زمان اوج ترقی شرکت‌های اینترنتی قیمت‌های سهام تنزل یافت و قیمت‌های اجناس دوباره رو به افزایش نهاد. اگر تاریخ تکرار شود بدان معناست که در سال 2020 قیمت کالاها کاهش خواهد یافت و بازار سهام دوباره رونق خواهد گرفت. بدیهی است من گویی بلوری ندارم، اما به نظر می رسد که تاریخ تکرار می شود و سن و سال من به قدری هست که تاکنون شاهد برخی رخدادهای تکراری بودم. اگر می‌خواهید بدانید یک سرمایه گذار بین المللی همچون جیم راجرز چگونه روندها را تجزیه تحلیل می‌کند، توصیه می‌کنم کتاب کالاهای داغ یا هر کتاب دیگری از این نویسنده را مطالعه کنید. او سرمایه گذار و نویسنده‌ای باهوش است که روندها را به طرز موشکافانه‌ای مورد مشاهده قرار می‌دهد. در پایان سرانجام اینکه دارایی شما را ثروتمند نمی کند. این اطلاعات است که شما را ثروتمند یا فقیر می کند. به عنوان مثال اگر من در سال 1979 طلا را به قیمت هر اونس $800 خریده بودم، تا همین امروز منتظر بازگشت پولم بودم. با توجه به اینکه قدرت خرید دلار تا چه میزان کاهش یافته است، می توان گفت باید حتی امروز آنقدر صبر می کردم تا قیمت طلا به هر اونس $1500 برسد تا بشکند. این امر در خصوص هر نوع دارایی صدق می کند. به عنوان مثال در عرصه املاک اغلب سرمایه گذاران به دلیل عدم برخورداری از اطلاعات و هوش کافی زیان می کنند. از همین رو وقتی کسی از من می پرسد آیا سرمایه گذاری در املاک خوب است، در پاسخ می گویم نمیدانم. آیا شما سرمایه گذار خوبی هستید یا نه؟ شکست اغلب کسب و کارها بیشتر ناشی از نبود اطلاعات کاری لازم و هوش کافی است تا نداشتن پول. وقتی مردم از من میپرسند من ایده خوبی برای یک کسب و کار جدید دارم و به دنبال مقداری پول هستم، آیا شما به سرمایه گذاری در شرکت جدید من علاقه‌ای دارید؟ پاسخ من این است نمیدانم. شما تاکنون چند کسب و کار موفق را بنا نهاده اید. بعدها فهمیدم داوطلب شدن برای جنگ در ویتنام یکی از هوشمندانه ترین اقدامات زندگیم بود. اگر داوطلب نشده بودم هرگز با آن پیرزنی که فوفل می جوید آشنا نمی شدم. آن روز در حالی که پشت صفوف دشمن ایستاده بودم، او به من درس بسیار مهمی آموخت. او برنده شد چون می‌دانست قیمت طلا هیچ ارتباطی با ارزش طلا نداشت. او با درک این ارزش می‌فهمید که چرا مردم مبادرت به خرید طلا می‌کنند و چرا طلا برایشان مهم است. آن روز یاد گرفتم این دارایی نیست که شما را ثروتمند می‌کند، بلکه اطلاعات و هوش است که شما را ثروتمند می‌کند. اگر من بتوانم از سرمایه گذاری در طلا که پول واقعی است زیان کنم، پس می‌توانم در هر عرصه سرمایه گذاری زیان کنم. آن روز قسم خوردم که باهوشتر شوم، چون آن پیرزن به من آموخت که اطلاعات و هوش مرا ثروتمند می‌کند، نه طلا. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید،
برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.